میخوام 3 تا بخش مخفی تو اینستاگرام بهت یاد بدم که بازدید پستاتو منفجر کنی و کلی فالوور جذب کنی. مطمئنم بعد از این آموزش همکارام ازم دلگیر میشن که چرا این 3 بخش رو لو دادم. بخش مخفی اول، میریم توی تنظیمات پیجمون تا گزینه‌ای که نوشته ساجست کانتنت یا محتوای پیشنهادی روش کلیک میکنیم. گزینه اینترستد یا علاقه‌مندی رو انتخاب میکنیم. توی این قسمت روی گزینه آل یا همه میزنیم و بزرگترین پیجی که تو حوزه کاری خودمون میشناسیم رو سرچ میکنیم. وقتی آیدی پیجش رو زدیم و پیج رو بالا آورد روش تایید میزنیم و اپلای میکنیم. حالا اینستاگرام پست های ما رو به مخاطبین اون پیج هم نشون میده. قسمت مخفی دوم، میریم توی پیجمون روی داشبورد حرفه‌ای میزنیم. یه گزینه داره به اسم اینسپیریشن یا ایده، روش کلیک میکنیم. اون بالا نوشته آدیو یا آهنگ ها، روش کلیک میکنیم و اینجا موزیک های ترندی که میتونه به اون بازدیدهای بالا بده رو نشون میده. کافیه که ازشون استفاده کنی. تنظیم مخفی سوم، برو توی پیجت قسمت اکسپلور و پستی که غیر هم حوزه خودت هست رو انتخاب کن. روی اون 3 نقطه بزن، گزینه نات اینترستد یا عدم علاقه‌مندی رو انتخاب کن. اینجوری اینستاگرام حوزه کاریت رو تشخیص میده و میدونه تو رو باید تو اکسپلور چه مدل افرادی نبره.